بچه‌هایی که مهارت‌های اجتماعی ندارن بیشتر قربانی قلدری میشن. نمیتونن دوست پیدا کنن، نمیتونن احساسشون رو راحت به ما بگن. اگه بچه شما بچه بسیار توانمندیه، جدول ضرب رو بلده، درساش خوبه، احتمالاً یکی دوتا زبان رو بلده، ولی نمیتونه از خودش دفاع بکنه، نمیتونه نه بگه، نمیتونه مراقب خودش باشه، نمیتونه دوست پیدا بکنه، این ویدیو برای شماست. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما امروز میخوایم در مورد آموزش مهارت‌های اجتماعی یا ارتباطی به بچه‌ها صحبت بکنیم. این ویدیو در مورد بچه‌هایی هستش که تو رده سنی 3-4 سال تا 10-11 سال هستن، یعنی در مورد کودکان هستش. مهارت‌های زندگی مثل دوچرخه سواری و شنا میمونه. ما نمیتونیم فقط کتاب بخونیم و قصه گوش بدیم و اونا رو یاد بگیریم. اولا که آموختنیه، یاد گرفتنیه و ذاتی نیست. بعدم که یه راهکارهایی داره که من انتهای ویدیو میگم برای اینکه چطوری اونها رو به بچه‌ها آموزش بدیم. سازمان بهداشت جهانی یا WHO سالهاست که آموزش مهارت‌های زندگی و ارتباطی رو برای همه رده‌های سنی نیاز دونسته. یک نیاز اساسی و یک ضرورت جهانی در قرن 21 هستش. من امروز میخوام چند تا از کاربردی ترین و کلیدی ترین مهارت‌های اجتماعی، مهارت‌های ارتباطی کودکان رو تو این ویدیو بگم. ممنون میشم که همراه من باشید. ابتدا خیلی کوتاه هر مهارت رو توضیح میدم، فوایدش رو میگم و در انتها قراره که راهکارها رو با هم بشنویم. اولین و مهمترین مهارت برقراری ارتباط هستش. یعنی اینکه بچه‌های ما یاد بگیرن یک نیاز اساسی آدما ارتباط برقرار کردن با همدیگه هستش. پایه‌ای ترین مهارته. ما میخوایم بچه‌ها از هولوش 3-4 سالگی چند تا چیز رو یاد بگیرن و چیزایی مثل سلام کردن، مثل اینکه وقتی وارد یه جمعی میشن لبخند داشته باشن، یا اینکه وقتی دفعه اول هست وارد جمعی میشن بهتره که خودشون رو معرفی بکنن، یا نحوه ایستادن، یعنی زبان بدن رو متوجه بشن که داره پیام میده به طرف مقابل. پس اگه شونه هاشون به سمت جلو باشه، نگاه چشم تو چشم نداشته باشن، داره یه پیامی رو منتقل میکنه. و برعکس اگه صاف بایستن، شونه هاشون رول باشه به عقب، نگاه چشم تو چشم داشته باشن، پیام دیگه ای رو داره منتقل میکنه. چه فوایدی داره؟ اولی و مهمترینش خودباوری هستش. وقتی بچه‌های ما میتونن این مهارت رو کسب بکنن، آروم آروم پیام و سیگنالی که توی محیط میگیرن بهشون احساس ارزشمندی میده. دومین فایده‌ای که داره اینه که خیلی خوب میتونن ارتباط برقرار بکنن و دوست پیدا بکنن. اون کانکشن خیلی راحت ایجاد میشه. سومین فایده‌ای که داره اینه که مورد سوء استفاده قرار نمیگیرن، چون مهارت هایی که دارن یاد میگیرن قراره این بچه ها رو در گروه بچه های جرأتمند قرار بده. مهارت بعدی که میخوایم به بچه ها آموزش بدیم مهارت نگفتن محترمانه هسته. یعنی بچه های ما بتونن مرز بذارن برای اطرافیانشون. اگه از چیزی خوششون نمیاد، اگه چیزی رو دوست ندارن، بتونن خیلی راحت بگن نه ممنون، نه من این رو نمیتونم الان انجام بدم، نه من میل ندارم این رو بخورم، یا نمیخوام این کار رو انجام بدم. فوایدش چیه؟ اولیش احترام به خوده. یعنی این بچه‌ها یه خود ارزشمندی رو دارن. وقتی این مهارت رو یاد میگیرن خودشون رو بیشتر دوست دارن، برای خودشون احترام قائلن. وقتی که ما یه خود ارزشمند درونمون هست، اطرافیانمون هم سیگنالی که از ما میگیرن اینه که به ما احترام بذارن و اون خود ارزشمند رو اونها هم متوجهش میشن. مورد بعدی اینه که باز هم از خطرات و سوء استفاده های احتمالی این بچه‌ها در امان هستن. یعنی اگه کسی خواسته ناشایستی داشته باشه از همسن و سالاشون یا از بزرگسالا، این بچه‌ها میتونن به راحتی بگن نه و تسلیم اون خواسته نابجا نمیشن. مهارت بعدی رعایت نوبت و صبر هستش. خیلی نیازه که بچه‌ها یاد بگیرن نوبت رو رعایت بکنن، صبر بکنن، تحمل داشته باشن. حالا این میتونه وسط صحبت نیومدن باشه، یعنی اگه 2-3 نفر دارن صحبت میکنن باید صبوری بکنه تا صحبت اونا تموم بشه. میتونه توی صف سرسره و تاب و توی کلاس برای برداشتن غذا یا اسباب بازی باشه. پس بچه‌ها نوبت رو ما دوست داریم که بهشون یاد بدیم که باید تحمل کنن و رعایت بکنن. چه فوایدی داره؟ اولیش تقویت هوش هیجانیه. بچه‌ها میتونن هیجاناتشون رو مدیریت بکنن و کمی صبر و تحمل بکنن. دومین فایده‌ای که داره اینه که
احترام به حقوق دیگران رو یاد میگیرن و این خیلی مهمه که ما یه شهروندی رو بزرگ بکنیم و تحویل جامعه بدیم که حقوق دیگران براش مهم باشه و احترام بذاره. مورد بعدی اینه که بچه‌ای که صبر و تحمل یا تاب‌آوری رو یاد میگیره از کودکی، بچه سازگارتریه، پرخاشگری کمتری داره. و مورد بعدی اینه که این مهارت پایه‌ای میشه برای کار گروهی و یا مهارت احترام به قانون که ما میخوایم از سالهای بعد به بچه‌ها یاد بدیم که اگه قوانینی توی شهر گذاشته میشه، توی کلاس گذاشته میشه یا توی جای عمومی، تو باید به اون احترام بذاری و اونها رو انجام بدی. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید ممنون میشم که لایک بکنید. هر ویدیویی که لایک بیشتری بگیره به افراد بیشتری نشون داده میشه. اینطوری هم به همراز کمک میکنید و حمایت میکنید، هم شاید این ویدیو به درد کسی بخوره. متشکرم. مهارت بعدی که نیاز هست به بچه‌ها آموزش بدیم مهارت حل تعارض بدون پرخاشگری هستش. این خیلی مهمه که بچه‌های ما یاد بگیرن که خیلی طبیعیه که ما توی ارتباطاتمون، توی مهد کودک، توی مدرسه، توی خانواده، بچه‌مون شاید دچار تنش و اختلاف نظر بشه، ولی نیازی نیستش که با دعوا و درگیری و فحش و سر و صدا بخواد اون رو حل بکنه. میخوایم بهش یاد بدیم که تو میتونی با گفتگو مسئله و مشکلت رو حل بکنی. این مهارت خیلی کلیدی هستش. چند تا فایده داره. یکیش اینه که خب هوش ارتباطیش تقویت میشه، یعنی بچه ما اعتماد به نفس بیشتری پیدا میکنه برای ارتباط برقرار کردن، چون میتونه مشکلاتش رو با گفتگو حل بکنه و یه احساس توانمندی کم کم درش ایجاد میشه. مورد بعدی و خاصیتی که داره اینه که روابط دوستانه و پایدار میتونه برای خودش بسازه. بچه‌ای که بتونه این مهارت رو داشته باشه میتونه دوستاش رو از دوره مهد کودک، دبستان، راهنمایی نگه داره با خودش. و فایده دیگه‌ای که داره که در بزرگسالی خیلی نمود پیدا میکنه، این بچه‌ها توی کار و توی روابط زناشویی میتونن گفتگو بکنن، میتونن مذاکره بکنن. اینا دیگه نه با پرخاشگری مسائلشون رو میخوان حل بکنن، نه تسلیم اون مسئله میشن، سکوت و قهر و این داستان‌ها هم نخواهند داشت. و آخرین مهارت که میخوام توی این ویدیو در موردش صحبت بکنم مهارت تشکر و عذرخواهی کردن هست. وقتی ما این دوتا کار رو بتونیم، این دوتا رفتار رو به بچه‌هامون یاد بدیم، تو رابطه هایی که هستن، تو فضا و جوی که هستن، یه رابطه سالم تری رو درست میکنن و کم کم وقتی بزرگ میشن شخصیتشون شخصیت با کلاستر و متواضع تری هستش. یعنی تمام جوامع توی دنیا این دوتا آیتم رو براش خیلی ارزش قائل هست. فوایدی هم که داره این دوتا مهارت، یکی اینکه رشد هوش هیجانی هستش، تقویت میکنه هیجانات بچه‌ها رو. و مورد بعدی تقویت مسئولیت پذیریه. من اشتباه کردم، مسئولیتمو میپذیرم و عذرخواهی میکنم. ترس و نگرانی ازش نداره. و آخرین فایده ای که داره اینه که قدردانی کردن حال آدما رو خوب میکنه. یعنی یه سیگنال، یه پالس مثبتی تو اون فضایی که آدما از هم تشکر میکنن، قدردانی میکنن وجود داره. و اما میخوایم بریم سراغ راهکارها. خب حالا ما قراره که به بچه‌ها اینا رو آموزش بدیم. چیکار میتونیم بکنیم؟ کتاب بخونیم براشون، مجله بخونیم، مقاله بخونیم. باید بریم سراغ زبان اصلی بچه‌ها، یعنی بازی کردن. پس بهترین راه برای آموزش مهارت‌های اجتماعی به بچه‌ها زبان بازی هستش. با عروسک‌های انگشتی میتونیم نقش‌ها رو بازی بکنیم، یا خودمون توی خونه پدر و مادر با بچه‌ها نقش‌ها رو بازی بکنیم. مثلا راننده تاکسی و مسافر، فروشنده و مغازه‌دار. خاله اومده خونمون، بیا مثلا میخوای تو پذیرایی بکنی، یا مثلا مهد کودکیم، یه شاگرد جدید اومده، من خان معلمم یا تو هم شاگردی. به هر حال نقش‌های مختلف رو با بچه‌ها بازی بکنیم. دومین کاری که میتونیم برای آموزش انجام بدیم استفاده از کتاب‌هایی هستش که در مورد مهارت‌های زندگی هست. کتاب‌های خیلی خوب از انتشارات خوبی هستش، میتونید اونا رو پیدا بکنید و برای بچه‌ها بخونید. کار دیگه قصه گفتن هست. قصه هم برای بچه‌ها خیلی موثره و آموزش خیلی خوبی میتونیم با قصه برای بچه‌ها داشته باشیم. مورد بعدی اینه که توی موقعیت قرارشون بدیم. دقیقاً مثل دوچرخه و شنا که عرض کردم ابتدای ویدیو، قرار نیستش با کتاب خوندن و حتی بازی کردن بچه‌ها یاد بگیرن. مهمترین نکته اینه که تو موقعیت قرار بگیرن. باید سوار دوچرخه بشه بچه ما تا دوچرخه سواری رو یاد بگیره. پس برای ارتباط برقرار کردن، برای نگفتن، برای همه مهارت‌هایی که توی این ویدیو گفتم، بچه‌ها باید توی موقعیت با همسن و سالاشون باشن و تکرار و تمرین بشه. مورد بعدی اینه که رفتار درست رو تشویق کنیم. اگر یه دفعه تونسته
با آرامش اسباب بازیش رو از دوستش بگیره و صحبت بکنه، باهاش حرف بزنه، با گفتگو مشکلش رو حل کرده، حتما تشویق بشه و بهش بگیم خیلی قشنگ تونستی این کار رو انجام بدی، ممنونم، چقدر خوب با صحبت کردن با دوست تونستی مسئله رو حل بکنی. مورد بعدی بازخورد ملایم هست. مثلا به بچه‌مون میگیم عزیز دلم اگه این دفعه نخواستی بغل عمو بری، نیاز نیست جیغ بزنی، نیاز نیست پشت سر من قایم بشی، تو میتونی به عمو بگی که عمو جون من الان بغل نکنید. یعنی خیلی آروم در قالب گفتگو خیلی صمیمی به بچه‌مون اون رو انتقال بدیم، راه درست رو بهش بگیم، آموزش بدیم. و مورد آخر هم که الگو بودن خودمون هست. اگه که خودمون یه والدی هستیم که جرأتمند هستیم، بدون دعوا میتونیم مشکلاتمون رو حل بکنیم و بقیه مهارت‌ها رو اگه قسمتیش رو داریم، با خیالمون راحت باشه که به احتمال زیاد بچه‌هامون میبینن و یاد میگیرن از ما. اگر نه ابتدا از خودمون شروع بکنیم. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه در مورد اجتماعی کردن بچه‌ها هست. من پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو حتما در کنار همسرتون مشاهده بکنید.